همینو کشتم با این کاراش. امروز به خاطر آلودگی هوا تعطیله. بنده خدا هم از آلمان تور اومدن ولی نمیتونن برن داخل رو ببینن. ما هم نتونستیم بریم داخل رو ببینیم. چی خریدی؟ اومدیم فالوده خوردیم اینقدر خوشمزه برو بگید آخو ببخشید برو بگید اول آخرشون سرشو بزنید شما. سلام نه بهیم ما واسه 10 تا بکنیم دمنوش آرام بخش برای اعصاب سویت خوبم داریم ای بابا لطفاً خالد جواری من دیگه خالد آره حمام سلطان اتاق‌های شاهنشاه فرشاده
فکرم گفت 8000. ما اومدیم یه بخشا پیدا کردیم حالا 8000 سال پیشه. وای چقدر خوشگله. اینا چی؟ نمیدونم. وای من اینجا میمونم لطفا نری بیفتی پایین. چقدر خفنه. بافتشو ببین. آقا این چیه؟ این معجون 7% یا نارگیل کنجیر با زعفرون برداری؟ حالشون دست دارم. حالا بهم اینا اصل نمیخورم. بعد خوشمزه است برداری؟ برداری؟ بفرمایید روشه هست قاشق ها تست بدن دست دارم. تستش تا 1 کیلو رایگان هم بفرمایید خیلی ممنون. نه هزار ماشاءالله کلا خوشبینه. اصلا میخواد بگی میتونی بگی جان دستتون درد نکنه. نمیدونم. اینم دقیقا مثل ایشون چونش کمیسه نجامت کنی خوبش نجامت کنی